یارب ز جنون طرح غم در نظرم ریز، صد باده در قالب دیوار و درم ریز. از مهر جهان تاب امید نظرم نیست، این طشت پر از آتش سوزان به سرم ریز. دل را ز غم گریه بیرنگ به جوش آر، اجزای جگر حل کن و در چشم ترم ریز. هر برق که نظاره گداز است نهادش، به گداز و به پیمانه ذوق نظرم ریز. سرمستی می لذت دردم به خرام آر، این شیشه دل بشکن و در ره گذرم ریز. هر خو که عبث گرم شود در دلم افکن، هر برق که بی صرفه جهد بر اثرم ریز. هر جانیم آبی است به مژگان ترم بخش، از قلزم و جیحون کف خاکی به سرم ریز. از شیشه گرایی نتوان بست شبم را، بار گل پیمانه به جیب سحرم ریز. گیرم که به افشاندن الماس نیرزم، مشت نمک سوده به زخم جگرم ریز. این سوز طبعی نگدازد نفسم را، صد شعله بیفشار و به مغز شررم ریز. مسکین خبر از لذت آزار ندارد، خوارم کن و در ره گذر چاره گرم ریز. وجهی که به پا مزد توان داد ندارم، آبم کن و اندر قدم نامه برم ریز. دارم سر همطرحی غالب چه جنون است، یارب ز جنون طرح غم در نظرم ریز.